هر چیزی که دلالت کنه از نظر عرف عام، نه عرف خاص، نه عرف متشرع. بله باید در شرع بالخصوص از محرمات نباشه یا بالعموم. هر چیزی که دلالت بر این بکنه میشه شعائر. حالا تو کربلا باشه یا توی کشورهای دیگه باشه، تو کشورهای اسلامی باشه، تو کشورهای کفر باشه، همش میشه شعائر. حتی این چیزی که سابقا، یعنی اون سابقا که من یادمه متعارف نبود، حالا کم کم متعارف شده، پیشواز محرم میرن، یه عده چند روز قبل محرم مشکی میپوشن، عزاداری میکنن، مجلس میذارن، چه اینا شعائر، همش